سلام عرض ادب خدمت همه شاگردان عزیز. امید که صحتمند و سر حال باشن و روزهای سرد زمستانی بخیر بگذره. باز هم خوش آمدین به یکی از درس‌های شما یا به ادامه درس‌های قبلی. موضوعی که امروز قرار است توضیح بدیم انشالله که شروع میکنیم. خب موضوعی که امروز بعد نظر گرفتیم عبارت از پراکسی سرور است. پراکسی سرور چی هست، چگونه کار میکنه و به چه شکل می باشه، روی از امروز بحث میکنیم. خب اول میم سر خود مسئله که what is a proxy server، یک پراکسی سرور چی بدون میتونه. یک تعریف کوتاهی از این داریم. قسمی که اینجا گفته Proxy caching allows a server to act as an intermediary between a user and a provider of web content. خب طریقت پراکسی سرور یک میانجی بین سرور اصلی و یوزر ها می باشه. درست است؟ یعنی ما یک سرور اصلی داریم، مثلا سرور چی وب سرور باشه، چی فکر کنین گوگل مد نظر بگیرین و یا وبسایت مختلف دیگر هم مد نظر بگیرین. پراکسی سرور چی کار میکنه؟ در بین از اینا قرار میگیره و به حیث یک میانجی بین یوزر و سرور اصلی کار میکنه. ای که چی کار میکنه ایره میبینیم. ادامه گفته when a user accesses a website, proxies interpret and respond to request on behalf of the original server. وقتی یوزرها به خاطر باز کردن یک فایل میخواد که یک وبسایت را اکسس داشته باشه و دسترسی داشته باشه، پراکسی چی میکنه؟ امی ریکوست از اینا را اینترپرت میکنه، ترجمه میکنه و ریسپاند میده به چی؟ به امی ریکوست های ما on behalf of the original server. یعنی به واسه سرور اصلی پراکسی سرور ها میتونه که بر یوزر ها چی کنه؟ امو ریکوست که کرده برشان، چیزی که خواسته برشان چی کنن؟ برشان ریسپاند بدن و جوابش بدن و صفحه که اینا مورد نظرشان است چی میکنن؟ ایره برشان باز میگردانن، باز میکنن برشان. یعنی پراکسی سرور بگونه کار میکنه که ریکوست ما را از ما میگیره و به سرور اصلی میفرسته و جواب را از سرور اصلی میگیره و به ما مفرسته به این شکل. A proxy server can work on the server side and on the client side. بخشید اینجا به نظرم که خب یک پراکسی سرور میتونه که روی کلاینت هم باشه، یعنی برای کلاینت هم کار کنه و برای سرور سایت هم کار کنه. یعنی یک پراکسی سرور برای هر دو جنا مفید و واقع میشه. مثلا برای یوزر هم مفید واقع میشه به خاطر که ریکوست های یوزر را میگیره به چی میبره؟ به سرور میبره و دوباره از سرور جواب را میگیره بر ما میرسانه. و همچنان چون اینجا مسئله سر کشینگ سرور است، اما ریکوست ما که کردیم و ما صفحه وبسایت را که ما خواستیم او را کش میکنه و یا پیش خود ذخیره نگاه میکنه. برو دوم اگر یوزرها همون صفحه را میتلبیستن و یا نیاز داشتن، پراکسی سرور اول کشینگ سرور خود را میبینه که امو فایل ما یا امو پیج ما اونجا موجود است یا نه. البته هم چک میکنه که موجود است یا نه و همچنان هم میبینه که اپدیت است یا نه. دوباره وقتی که موجود بود پیش از او، پس امو صفحه که ما نیاز داریم از کش سرور خود میگیره و یوزر میده. در این صورت نیاز نمیشه که ریکوست ما به سرور اصلی بره و فایل ها را از اون جمع چی کنیم؟ فچ کنیم و بگیریم. On server side it's called reverse proxy. کاشینگ سرور در سرور سایت به نام چی یاد میشه؟ به نام reverse proxy یاد میشه. While on the client side it may be called a caching server or a proxy server. لیکن از طرف کلاینت ساید اگر مد نظر بگیریم یا از طرف یک یوزر عادی مد نظر بگیریم، ایره به نام پراکسی سرور و یا کاشینگ سرور یاد میکنن. A caching server issues
the web request on behalf of the client receives the response and forwards it to the client. خب یک کشینگ سرور چیزی که قبلا هم گفتم وب ریکوست را میگیره، درست است، از طرف کلاینت، از کلاینت ریکوستش میگیره و بعد از او فوروارد میکنه بر چی؟ با مو سرور اصلی و بعد از جوابش دوباره که دریافت کرد جوابش فوروارد میکنه به کلاینت. یعنی به این شکل کار میکنه. یک مثال اینجا مثلا اگر ما بتیم گفته a user opens a web page containing static content such as media, JavaScript or CSS. مثلا یک یوزر میره یک وبسایت باز میکنه، وبسایت ما شامل فایل های مثل میدیا می باشه، مثل جاوا اسکریپت و یا سی اس اس و یا فایل های مختلف دیگه می باشه که هم کانتنت را ساخته برای ما. The user's browser automatically connects to a proxy server. خب اول براوزر ما چی میکنه؟ براوزر مستقیم میره در پراکسی سرور وصل میشه. در صورتی که پراکسی سرور ست کرده باشیم براوزر ما میره به چی وصل میشه؟ به پراکسی سرور وصل میشه. This could be a content delivery network. یک پراکسی سرور میتونه که یک پراکسی سرور عادیه که خود ما ساختیم هم میتونه باشه در نتورک خود ما و یا حتی ما نتورک هایی از پراکسی سرور داریم که به نام کانتنت دلیوری نتورک میگن. کانتنت دلیوری نتورک، نتورک هایی که کانتنت و یا امی مواد یا هر چی که از یا صفحات را بر ما چی میکنه؟ دلیور میکنه. کانتنتی که داریم میره دلیور میکنه. خب this could be a content delivery network which caches content in various locations around the world. content delivery network کا وظیفه‌ش چی است؟ وظیفه‌ش این است که کانتنت ها را که در وبسایت های مختلف و در سرورهای مختلف می باشه او را چی میکنن؟ کش میکنن یا ذخیره میکنن پیش خود، به خاطر که یوزرهایشان اگر بار دوم اگر بخواد که اونا رو به دست بیاره نیاز نباشه که به اون سرورهای اصلی ریکوستشان چی شود؟ فرستاده شود، بلکه ریکوستشان فقط تمی کش سرور خودشان میره و از اینجا اطلاعاتی که نیاز دارن میگیره. ادامه چی گفته؟ The browser requests resources from the proxy server. براوزر مثلا ما میخوایم که وزارت تحصیلات عالی را وبسایت باز کنیم، وبسایت باز میکنیم، اما ریکوست ما میره در کجا میره؟ در پراکسی سرور میره. یعنی ریکوست ما به خاطر ریسورسی که ما خواستیم در پراکسی سرور میره. The proxy server checks to see if it not only has the resource but if the resource is recent. خب پراکسی سرور چی میکنه؟ اما کش خود چک میکنه، اما جایی که ذخیره کرده اطلاعات را او را چک میکنه که آیا امی صفحه که کلاینت ما تلویست های آیا خواسته آیا ریکوست کرده پیش ما هست یا نه. یکی خود چک میکنه که پیشش هست یا نه، دوم همچنان چک میکنه که آیا این ریسنت است یا نه، همین صفحه جدید است یا نه صفحه سابقه نباشه یا همین اطلاعاتی که پیشم دارم اطلاعات سابق نباشه. در صورتی که ریسنت نباشه، صفحه اوت آف دیت باشه، در اون صورت باز خود پراکسی سرور میره اول از سرور اصلی امو صفحه را دوباره چی میکنه؟ کش میکنه، دوباره لود میکنه میاره، ام ریکوست ما رو دوباره از چی میکنه؟ اجرا میکنه میاره و پیش خودم یک کپی را کش میکنه و همچنان کانتنت برای ما چی میکنه؟ دلیور میکنه. خب ادامه چی گفته؟ If the resource is old or missing, the proxy fetches a new copy of the source. چیزی که گفتیم وقتی که کانتنت ما چک میکنه اگر کانتنت اولد بود، سابقه بود و یا مسینگ بود و یا بعض اوقات اطلاعات ما مسینگ است،